مسئله 272. این مسئله میگه که یک نیرو کوپل معادل رو توی نقطه O برای این سه تا شکل زیر مشخص بکنید به شرطی که ضلع این مربع ها اندازش باشه D. خب بریم سراغ اولیش، سراغ A. برای A اگر دقت بکنید دو تا نیرو رو به پایین هست. این دو تا نیرو وقتی به نقطه O منتقل بشه خب عملا دو تا نیرو رو به پایین داریم. پس توی نقطه A برای شکل A میتونیم بنویسیم F برابر با منهای 2J 2F در جهت J این نیرو. و خب مشخصه که حول نقطه O این دوتا گشتاورهاشون همدیگه رو خنثی میکنن دیگه. گشتاور نیروی F حول نقطه O میشه نیروی ضرب در بازوش که هستی، اون هم به اون سمت چپی هم به همین ترتیب و خب این دوتا همدیگه رو خنثی میکنن. پس برای شکل A ما گشتاور نداریم ولی نیرو مقدارش منهای 2F در جهت J هست. خب برای شکل B اگر دوتا نیرو به نقطه O منتقل بشن همدیگه رو خنثی میکنن. پس شکل B عملا برآیند نیروهای صفر میشه ولی یک گشتاوری هر دوتای این نیروها حول نقطه O دارن که به صورت پاد ساعتگرد به این مربع وارد میشن. پس مقدار M رو من میتونم بنویسم. یه زوج نیرو هستن دیگه، یکی از نیروها ضرب در فاصله شون مقدار این کوپل رو مشخص میکنه، یعنی مقدار کوپل میشود 2FD یا F ضرب در مقدارش میشود F ضرب در D. ضلع مربع D هست. F ضرب در D یکی از نیروها ضرب در فاصله شون در جهت کانتر کلاکوایز یا پاد ساعتگرد. برای شکل C اگر بخوایم بنویسیم خب وقتی نیروها رو به نقطه O منتقل میکنیم یک نیرو در جهت X داریم یا منهای X داریم و یک نیرو هم در جهت Y داریم، یعنی مقدار نیرو برای شکل C میشود منهای FI و به اضافه FJ. یکی از نیروها در جهت مثبت وایه و یکی در جهت منفی بود. اما از لحاظ گشتاور خب نیروی F حول نقطه O گشتاور پاد ساعتگرد ایجاد میکنه و این نیروی F گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. چون ضلع مربع هم D هست عملا فاصله این دوتا با هم برابره و گشتاورهاش هم دیگه رو خنثی میکنه. پس شکل C گشتاوری نخواهد داشت.